کلامترین وظیفه و خدمت که امام صادق علیه السلام کرد تربیت شیعه عاقل، نه شیعه احساساتی، نه شیعه بیوقوف، نه شیعه جاهل. شیعه عاقل را تربیت کرد. هشام ابن حکم والی انسان ها را تربیت کرد. زراره والی انسان ها را تربیت کرد. احساساتی نه، مود ابن مکتب احساساتی بغیر عقل باشه مو قبول نداره. مو لوگ ماتم مو احساساتی که البته احساساتی یک جنبش ضروری ہے، لیکن احساساتی همراه عقل تربیت کرد. غلاما رو میگرفت تربیت میکرد. شیعه چی؟ عاقل. در علم کلام شاگرد تربیت میکنه، در علم تفسیر شاگرد تربیت میکنه، در علم فلسفه شاگرد تربیت میکنه، در علم عرفان شاگرد تربیت میکنه. تربیت چی؟ شیعه عاقل، نه شیعه بیوقوف، نه شیعه جذباتی اسکی کوک ولی جوش بخواه. شیعه عاقل، شیعه دانا آگاه، نه شیعه که به فقط به فکر شیعه ماد حالی هر چی بوده، نه پس را پیش تو کده، نه پس تو کده، نه راست تو کده، نه چه بوده، حتما میشونه. دوست زمان میدونی که امام فرقه ها زیاد شده بود. هایی که درو امامای پیش مرفق فرقه ها درو زیاد